یکی از مواد این مائده الهی و ضیافت الهی لیلة القدر است که در باب وظائف لیلة القدر فرمود لیلة القدر خیر من 1000 شهر، از 1000 ماه برتر و بالاتر است. در این ساعتهای کیمیایی لیلة القدر حد اکثر استفاده را بنده مؤمن باید بکند و بهترین اعمال در این شب دعاست. احیاء هم برای دعاست، برای توسل و ذکر است. نماز هم در واقع مظهر دعا و ذکر است. دعا یکی از مهمترین کارهای یک بنده مؤمن و یک انسان طالب صلاح و نجات و نجاح است. دعا یک چنین نقشی دارد در تطهیر روح